با عرض سلام به شما بینندگان محترم، با زنگ سلامت 234 در خدمتتون هستم. امیدوارم که هر جا هستین شاد و تندرست باشید. خب همونجوری که هممون در طی این 3-4 ماه با این مسئله کرونا ویروس مواجه بودیم و خیلی سختی‌های زیادی کشیدن، قرنطینه طولانی را همه طی کردیم. البته خب بنا به تصمیمات سیاستمداران کشورها در هر کشوری یکم فرق می‌کرد، ولی در نهایت همه یک جوری با این مشکل بزرگ مواجه بودیم که امیدوارم همتون به خوبی این مشکل رو پشت سر گذاشته باشیم و شاد و تندرست به ادامه زندگی و کار و مسائل دیگه بپردازیم. خب به خاطر این مشکل متاسفانه یه 2-3 هفته برنامه هامون به تعویق افتاد. البته 1-2 تا برنامه از استودیو براتون پخش کردم که تمرین ها و تکنیک های خیلی خوبی برای مشکلات تنفسی و ریه که مربوط به کووید 19 بودم براتون تشریح کردم که امیدوارم به اون برنامه ها یه بار دیگه رجوع بکنید و اونا رو نگاه بکنید که تکنیک های خیلی خوبی برای تنفس های عمیق و مسائل کاردیو و غیره داره. همینجوری که از اخبار و غیره اطلاع دارین، در انگلیس از 1-2 هفته پیش کم کم شروع کردم به برداشتن قرنطینه که ما هم مطبع از هفته پیش باز کردیم. البته هنوز ماسک و غیره استفاده میکنیم، منتها برای این برنامه دیگه ما مجبوریم ماسک استفاده نکنیم، ولی خب شرایط رو کاملا مراعات میکنیم و عرضم به حضورتون که امیدوارم شما هم این مسئله رو جدی بگیرید. این کرونا فعلا با ماها خواهد بود، فقط مسائل نظافتی و بهداشت رو رعایت بکنید و از اون طرف هم خیلی اعتماد به نفس داشته باشید. اگه بخوایم بترسیم و بذاریم این ترس بر ما غلبه کنه دیگه خیلی مشکل میشه با این نوع بیماری ها جنگید. کلا برای رکاوری و بهبودی تمام بیماری ها مسئله اعتماد به نفس خیلی حائز اهمیتی که در برنامه‌های مختلف اون پرداختم و اینجا نمیخوام وقتتون بگیرم. خب در این برنامه در ادامه برنامه‌های قبلی که به ناراحتی‌های گردن و شونه پرداختیم و مسائل و مشکلات و آسیب‌های ناشی از کامپیوتر و کار با کامپیوتر و کار دفتری رو براتون با تمرین‌های خیلی خوب در چند برنامه براتون ارائه دادم. امروز در ادامه همین منطقه گردن و شونه میایم به آسیب‌های یه سری بافتایی هست به اسم روتیتر کاف، میگن که در واقع روتیتر کاف اینجری. خب روتیتر کاف چی هست؟ برنامه‌های مختلفی در این مورد داشتم، ولی امروز دیگه میخوایم بیشتر به تمرین‌ها بپردازیم. برای اطلاعات بیشتر میتونید به برنامه‌های قبلی هم مراجعه بکنید. روتیتر کاف 4 تا مایچه هستن که در واقع از پشت این استخوان شونه میان و به سر این استخوان دست بازو وصل میشن و تاندوناشون به ترتیب از اینجا یکی اینجا وصل میشه، یکی اینجا، یکی اینجا و در واقع کارهای چرخشی شونه را دست و شونه را انجام میدن به این حالت. یا وقتی برفرض دست رو میبریم بالا باز این چرخشی انجام میگیره. به همون خاطر میگن چرخنده های بازو. در واقع 4 تا مایچه هستن به اسم سوپرا اسپیناتوس، اینفرا اسپیناتوس، ترس ماینور و ساب اسکاپولاریس که همشون با همدیگه این کار چرخشی رو انجام میدن. منتها چرخشی هم به جلو داریم برفرض به این حالت و هم به عقب که من برای اینکه این برنامه برای عموم است دیگه به جزئیات نمیپردازم. خب آسیب های روتیتر کاف معمولا اینجوری هست که چون اینا 4 تا مایچه کوچک هستن، در واقع مایچه خیلی قوی مثل مایچه بازو یا مایچه پا نیستن، مایچه خیلی نازک و کوچکی هستن که از یک طرف کار چرخش شونه را انجام میدن، از یک طرف نقش ثبات دهنده شونه را دارن که خیلی مهم هستن و معمولا در شرایط مختلف 1 یا 2 تا یا چند تا از اینا میتونن آسیب ببینن. آسیبشون هم به این طوره که معمولا بعد ضربه یا فشار یا مسائل دیگه دچار التهاب میشن و اون موقع درد خیلی شدیدی داره. معمولا حرکت های دست به ابدوکشن یعنی
به این حالت که از بغل دستتون بیاریم بالا خیلی دردناکه، چون این کارم جزئی از وظیفه اون مایچه هاست و حرکت های چرخشی به این حالت خیلی دردناکه. به عنوان مثال اگه دستتون بخواریم بیارین پشتتون اینجوری خیلی درد میکنه، یا یکی بخواد بیاره سرشو موهاشو شونه کنه یا سرشو بخارونه، یا موقع لباس پوشیدن خیلی درد میکنه، به خاطر اینکه در تمام این شرایط دست ما به حالت چرخشی، همین که بازو رو بیاریم به این حالت اول باعث این مفصل شونه به چرخه، به همون خاطر مثلا اسمش هم روتیتور کاف یعنی چرخنده شونه هست. خب یکی از شرایطی که این مشکل میتونه پیش بیاد آسیب‌های ورزشی هستن معمولاً، که از والیبال بگیرین تا تنیس تا پینگ پونگ و ده‌ها ورزش دیگه، وقتی که یا تمرینایی که تو جیم انجام میدن، برفرض شنا رفتن یکی فشار زیاد میاره، هر موقعی که تمرین‌هایی را که ما انجام میدیم یا ورزش‌هایی را که انجام میدیم لودینگ یا فشار زیادی روی این تاندون ها وارد بشه، معمولا هم تاندون آسیب میبینه، چرا که تاندون جاییه که نیرو از طریق مایچه به استخون وصل میشه. به همون خاطر اونجایی که به استخون وصل میشه معمولا هم دست بزنید همینجاها همیشه درد میکنه. دقیقاً بدن نشون میدم اینجاها درد شارپ و خیلی تند و سوزش زیادی داره. در حالت بعضی وقتا آویزون هم که میشه دست درد میکنه، چون کش میاره اون تاندونو. به همون خاطر در شرایط مختلف میتونه درد داشته باشه، یا به عنوان مثال موقع خوابیدن اگه دست رو اون طرف بخوابین درد میکنه، یا صبح پا میشین به خاطر عدم حرکت التهابش بالا رفته و دردش بالاست. مخصوصا همونجوری که گفتم نشانه خاص اون یکی از بغل بالا آوردن، یکی هم در این پوزیشن دست بردنه که نشونه مشخص روتیتور کاف هست. حالا در کنار آسیب‌های ورزشی خیلی وقتها تراما یا مسائلی که برفرض یکی میفته، وقتی که در حال داره میدوه ولی میفته، چون با دستا میریم رو زمین دوباره فشار ناگهانی به اینجا وارد میشه و باعث پارگی این روتیتور کاف تاندون ها میشه، یا برفرض یه ضربه‌ای محکم بخوره به این شونه ما، یا با خود شونه بخوریم رو زمین، و یک سری مسائل دیگه مثل مسائل ژنتیکی. برفرض وقتی که اینا رو قبلا گفتم، باز به طور خلاصه میگم، پوزیشن این اسکاپولا که استخوان شونه هست و از جلو هم میره به اینجا وصل میشه، بعضیا اینا خیلی زده بیرون، بعضیا فاصله شون تا این ستون فقرات فرق میکنه. تمام اینا یا قوس بالای کمر وقتی که کم باشه یا زیاد باشه، تمام اینا باعث میشه که فشارها و نیروهایی که به این ناحیه گردن مخصوصا ناحیه پشت وارد شده به طور خوب تقسیم نشه و در نهایت باعث آسیب میکنه، چرا که وقتی فشارهای کم کم هم روی هم انباشته بشن در نهایت باعث پایین آمدن مقاومت اون بافت میشن که میتونه دچار آسیب بکنه. به هر حال وقتی که پیش فیزیوتراپیست میاین با ارزیابی با 4 تا سوالی که از شما میپرسیم، اون هیستوری که میگیریم از شما و انجام چندین تست، به سادگی هر همکار فیزیوتراپیستی قادر هست که به تشخیص این آسیب برسه و وقتی که تشخیص دادیم شروع میکنیم به درمان. حالا درمان روتیتور کاف در شرایطی که خیلی پارگی شدید باشه که معمولاً پارگی کامل در روتیتور کاف نداریم، مثل ACL یا تاندون صلیبی زانو نیست که کامل پاره بشه، ولی اگه بازم پارگی خیلی شدید باشه همکاران جراح اونو جراحی میکنن که معمولاً شاید کمتر از 5% باشه، بنده شخصا تا حالا ندیدم. برای یه سری مشکلات دیگه مثل ایمپنجمنت و غیره جراحی میکنن، ولی برای روتیتور کاف معمولاً با متدهای فیزیوتراپی خیلی خوب درمان میشه و این درمان ها هم برای شمایی که تو خونه هستین بنده چند تا تکنیک ساده نشون میدم که بعد چند تا هم تمرین نشون میدم، مطمئنا تأثیرات خیلی خوبی خواهید داشت. اگه حتی درد کمی هم داشته باشین این روتیتور کاف رو درمان نکنین، بعد چند وقت خیلی سریع
کامپلیکیشن ها و ساید افکت ها و مسائل جانبی دیگر، آسیب های جانبی دیگر به وجود میاره. به عنوان مثال خیلی از مریضا رو بنده دیدم اینجا یه درد کمی داشتن، چون شونه اگه دقت بکنیم مفصلی که در همه جهت ها حرکت میکنه، مثل مفصل شونه، مفصل روم. ببین بالانس ساکت اینجوریه، این در این جهت میره، در این جهت میره، در این جهت میره تا بالا میره. به خاطر این موقعیت حرکتی و دامنه حرکتی زیادش با کوچکترین درد محدودیت ایجاد میشه و وقتی هم درد داریم معمولا ترجیح میدیم دستمون رو اینجوری بذاریم و حرکت ندیم، چون درد میکنه موقع حرکت. از اون ور این عدم حرکت دادن باعث مشکلات دیگه میشه. چجوری؟ ما 5-6 تا لیگامنت اینجا داریم که یکی از اینجا وصل میشه، یکی از اینجا، که این مفصل رو علاوه بر این مایچه ها لیگامنت ها که ثبات میدن بهش، که بهش میگن کپسول در اصطلاح علمی. و این کپسول به عنوان مثال چون حرکت نمیکنه باعث خشکی و استیفنس میشه و به زودی بعد از مدت چند هفته که به خاطر درد روتیتور کاف داشتین میتونه شما رو دچار فروزن شولدر بکنه که همون یخبستگی شانه است. برنامه‌شو داشتیم، بازم تمریناشو براتون اینجا دوباره ضبط میکنم. پس ببینید به مقدار درد نگاه نکنیم. معمولاً هم قبلا هم گفتم تاندون وقتی آسیب میبینه به این راحتی ها خوب نمیشه، مخصوصا اگه گرید 2 به بالا باشه. به همین خاطر این تکنیک ها رو انجام بدین تا نتیجه خیلی خوبی بگیرین. یکی از این تکنیک هایی که ما میتونیم خودمون به خوبی انجام بدیم یه سری فریکشن تکنیکه. برفرض این قسمت شونه رو انگشتتون رو میذارین، خیلی راحت اینجوری روش رول میکنید انگشتتون رو، یا در واقع همون یک نوع تکنیک ماساژ حالا شما میتونید فرض کنید، یا با یک وسیله اینجوری خیلی راحت میذارین اینجا و روی این قسمت کار میکنید. این باعث پایین آوردن تندرنس و خشکی میشه در اون تاندون ها و از یک طرف گردش خون زیاد میکنه و همچنین باعث میشه که خشکی و استیفنس بالا نره. یا با یک بال توپ تنیس میتونید قشنگ اینجای شونتون بذارید، روش بخوابید و خیلی راحت اینجا را یکم ماساژ بدین و ده ها وسیله دیگه هست. یا با همچین توپی میتونین که برآمدگی داره، البته اگه همچین چیزی بود بهتره که از روی لباس انجام بدین. و در اون 1-2 هفته اولم که آسیب روتیتور کاف دارین حتما از یخ استفاده بکنین، روزی 3 دفعه 4 دفعه برای مدت بین 5 تا 10 دقیقه. بعضی جاها شنیدم میگم 20 دقیقه نیم ساعت یخ بذارید، اونم اشتباهه. هیچ وقت هیچ جایی افراط و تفرید نکنیم. تمام شواهد میگن 10 دقیقه ماکسیمم یخ کافیه. به هر حال یخ هم باعث میشه که التهاب و تورم کمتر بشه. با این تکنیک ها شما میتونید خیلی از اون آسیبتون کاهش بدین و با مخصوصا اون ماساژ دادن که فریکشن میگیم بافت آماده میکنین با کم کردن درد برای تمرین ها که حالا از همکارم میخوام که بیاد اینجا و این تمرین ها رو برای شما انجام بدیم. سبرینا بیا اینجا لطفاً. اینم اشاره بکنم که خانم النا که شما دوستان خیلی محبت داشتین و خیلی پیام خوبی و تشکرآمیزی برای ایشون ارسال میکردین از طریق بنده و غیره. ایشون دیگه قبل از قرنطینه رفتن اسپانیا و متاسفانه دیگه در خدمتشون نیستیم، که خیلی ممنونم بابت محبت شما به خانم النا. خانم سبرینا دیگه از امروز به بعد در خدمتشون هستیم که این تمرین‌ها رو نشون میدیم. برای تمرین های روتیتور کاف باز یه 2-3 تا تمرین کلی که کل اون ناحیه شونه رو گرم کنیم انجام میدیم براشون. بعد میریم به تمرین های خاص اون. خب شونه ها رو بچرخونید اول خیلی بالا، بزرگتر بزرگتر، آفرین. 2 تا 30 تا اینا رو انجام میدین. keep going please. نفس عمیق بکشید و اینا رو انجام بدین. خیلی عالی. برای اینکه قبلا هم گفتم ناراحتی و آسیب‌های گردن و شونه به همدیگه وصلن، همیشه یه توجهی هم به گردن میکنید. کلا این نکته رو بگم که فیزیوتراپی مدرن فقط به اون نقطه‌ای که درد داریم اکتفا نمی‌کنیم، کل بدن رو در واقع ما برای بیماری که پیش ما میاد روش مدیریت میکنیم. یکی بعدی گردن رو ببر چپ و راست، خیلی راحت. پرت نکنید گردنتون، خیلی نرم. 10 تا کافیه. حالا چونه به چپ و راست، عالی. و جلو و عقب، خیلی عالی.
خب در اون اوایل وقتی که شما بخواین تمرینای روتیتور کاف رو انجام بدین یکم درد داره، به همون خاطر تا جایی که درد بهتون اجازه میده این تمرینا رو انجام میدیم. یکی از اونا اینه که دست رو از جلو میاری تا بالا. آفرین. تا جایی که درد اجازه میده در این پوزیشن شما میتونید بریم بالاتر بالاتر. آفرین تا اینجا. عالی. از بغل بیارین درد میکنه. ببینید خیلی خوب. این تمرین بعدی. سابرینا بیا پایین. از این بغل که بیارین از اینجا به بعد معمولا روتیتور کاف درد میکنه. شما در همین زاویه تا همینجا میارید. 2 تا 10 تا تکرار میکنید. بعد یکی بعدی خیلی راحت میچرخونید دستتون. اینا رو هم انجام میدیم که همونجوری گفتم اون کپسولی که لیگامنت هایی که کاور کردن اینجا مثل همین انگشتای من اینا خشک نشن و از آسیب‌های بعدی جلوگیری بکنیم. بعد و یکی بعدی هم از جلو و عقب قشنگ شل نگه دار. آفرین. خیلی عالی. خب اینا رو یه چند روزی انجام میدین. بعد بدنتون آماده میشه. بعد اینو بیشتر میارین تا 90 درجه. اگه دردم یک کم کرد نگران نباشید. معمولا در اون 1-2 جلسه اول که تمرین انجام میدیم یا تریتمنت های دیگه انجام میدیم این تاندون یکم درد میکنه ولی نگران نباشید. خب اینم انجام دادیم. بعد یکی بعدی رو دستا رو در این حالت میگیرین. 2 تا دستا لطفاً. آفرین. حالا میاریم بالا 2 تا رو با هم. بوس نه اینجا 90 درجه نگه دار. آفرین. حالا میاریم بالا و پایین. 2 تا 15 تا انجام میدیم. 90 درجه. آها. اوکی. و میریم بالا و پایین. اگه کافیه مرسی. فشار نیارین. همیشه به مقدار درد توجه بکنید. بعد یه 4 تا کشش هم هست که در ادامه نشون میدم. منتها اون کشش ها رو بعد اینا انجام میدیم. بعد مرحله بعد یکم قوی تر میکنیم و برای اون هم از یه سری وسایل خیلی ساده بنده برای شما انتخاب کردم که بتونید تو خونه انجام بدید. تو هر خونه معمولا یک کش هست. خیلی یواش میکشین تا عقب. حالا یواش ول میکنی بیا تا 5 میشماریم پولت و یواش 1 1 2 3 4 5. خیلی خوب. این الان باز به روتیتور کاف شما ببینید نکته اینجاست که در اون 1-2 هفته اول ما غیر مستقیم نیرو با اون ناحیه وارد میکنیم. از یک طرف دیگه گفتم که مایچه های جانبی دیگه را قوی میکنیم که فشار روی اون رو تحمل بکنن که خیلی عالیه این. بعد اینو میذارین زیر پاتون. اوکی. خب حالا اینو دست مستقیم میگیری در این جهت میاری بالا و تا 90 درجه. آفرین. و میارین تا اینجا. خیلی آروم این حرکت رو انجام میدین. یکی بعدی میتونید به یک لبه در leave it to me please. به یک لبه در hold here with this hand. No, just no with this hand. اوکی. خب فرض کن اینجا رو به دستگیر در چرخوندین. بعد میکشی اونور. Now pull. اوکی. و slowly relax. آفرین. و برعکس برای اون جهت دیگه هم انجام میدین. این الان برای اینفراسپیناتوسه. و یکی بعدی در این جهت که با اون دست که بکنید hold faster proper yes در 2 جهت انجام میدین. منتها میگم همیشه درد اندازه بگیرین فشار بیشتری نیاد. بعد که وارد مرحله بعد شدیم با این تمرین ها side elevation please میایین تا 90 درجه 15 تا با وزنه 1 کیلویی. برای این حرکت زیاد نکنید و بعد اینو انجام میدیم بالا و پایین 90 درجه. آفرین. برو بالا و پایین بالا و پایین. خیلی خوب. یکی بعدی که خیلی خوبه برای hold this just relax pull the shoulder up now up and down. میبرین شونا رو بالا. ببین ایشون پرت کرد slowly down.
آفرین، خیلی خوب میبریم بالا و میبریم پایین. در کنارش بایسپساتون رو برای بایسپس انجام میدین. اینو تقویت بکنین که بایسپس هم باز به شونه وصل میشه، برای ثبات شونه خیلی خوبه. خیلی عالی. دیگه حرکت ها رو میتونید با همین وزنه 2 کیلویی انجام بدید که البته عجله نکنید، بایستی آماده بشه اون بافت که به اونجا برسید. خودتون رو بایستی مدیریت بکنید که وقتی به مرحله آخر رسیدین در این حالت وای میستین و شنا انجام بدین. پا عقب، آفرین، 2 تا پا عقب، backward more. Okay, now do gentle push up. آفرین، عجله نکنید. relax your، آفرین، bottom and up. این در این حالت فشار خیلی به بدن وارد نمیشه، ولی اینا رو میگم به ترتیب بریم بالا. اینو شما روز اول به هیچ وجه نمیتونید. That's fine. و در آخر که خیلی بدنتون قوی شد، یه 4 تا هم ورزش دیگه که دیپس انجام. اینجا وای میستین، slightly forward، آفرین، حالا آفرین، برین، آفرین، don't go all the way down, just a little bit. خیلی عالی. اینا رو به این ترتیب انجام میدین. یه 3-4 تا کششی هم برای شما انجام بدم که اولیش اینه. اینو میگیرید، بکش بیشتر، مور. آفرین، نگه میدارین تا 30 ثانیه و 3 دفعه تکرار میکنید. یکی بعدی، دست رو میذارین پشت و از این ور هم این دست رو هل میدین و هم از این ورم اینو میکشید که این جلوی روتیتر کاف رو میکشه. خیلی عالی. یکی بعدی، 2 دست رو اینجوری بکش به جلو، مور، پولت، مور. خیلی عالی. نگه میدارید و میرین جلو. بعد همینجوری برو بالای سر که این مایچه ها رو هم کش بیارین که تمام اینا، این مایچه لاتیسیموس دورسی مثل یک ستونه برای شونه، هم باید تقویت بشه هم کش بیاد. و یکی بعدی هم 2 تا دست روی سینه، بکشید عقب، نگه دارید تا 30 ثانیه. تمام اینا رو از همون اول که شروع کردم کم کم بریم بالا تا به این مرحله آخر برسیم. منتها اون تمرین اول یواش هم که انجام میدیم، باز این 4 تا کششی رو هر روز انجام بدین. در اینجا به پایان برنامه رسیدیم. حتما به سوشال میدیای ما سر بزنید. اینستاگرام ما لندن فیزیوتراپی، فیسبوک لندن فیزیوتراپی، روز کلینیک پرفورمنس فیزیوتراپی و مخصوصا یوتیوب و تلگرام ما که تلگرام هم هست روز کلینیک فیزیو. مطالب زیاد در آنجا پیدا میکنید. هر سوال و انتقادی داشتین برای ما بفرستین. تا برنامه بعد و هفته بعد به اتفاق صبرینا با شما خداحافظی میکنیم. روز خوش، خدا نگهدار.